با تو میشد تیکه ای از عشق را پوشید و رفت، با تو میشد تیکه ای از عشق را پوشید و رفت، جشن این دنیای غم را شادمان رقصید و رفت، چشم خود را روی دلقک های بی احساس بست، دیدنی ها را فقط در چشم هایت دید و رفت، با دلت می شد رسید از ضرب یک در یک به صد، عشق را باید شبی با عقل دل سنجید و رفت، در نبودت سایه ای از جنس غم حس کرده ام، بارها دیدم که ما را با طمع پایید و رفت، جمع من خالی ز مهرت با تو هرگز ما نشد، مفردی بودم که عمرم بی شما پوسید و رفت، کاش می شد در هوا بی بال هم پرواز کرد، راه یک بیراه را از عاشقان پرسید و رفت، خواستم این گونه باشد قصه‌ام اما نشد، قهرمانم بین راه از قصه ها ترسید و رفت، نقل عشقم پیش او مضحک‌ترین فرجام بود، گریه می کردم بماند بی وفا خندید و رفت، گرچه هرگز دل نمی داد او ولی بخشنده بود، گرچه هرگز دل نمی داد او ولی بخشنده بود، هرچه بود از ناب سامانی به من بخشید و رفت، با درود و سپاس و خسته نباشید به شیر زنان و دلاور مردان میهن مقدس من، و با آرزوی پیروزی هرچه سریعتر ملت شریف و دربند من بر اهریمنان جهل و جور و جنون و جنایت، تعصب و تبعیض و خرافه و نکبت، خدعه و تقیه و توبه و خیانت، لحظاتی را با لیلی محمدی شاعر جوان و پر احساس میهن عزیز من می گذرانی، چرا که پیروزی نزدیک است و قریب الوقوع. خداوندا من از دنیای پوشالی چه بیزارم، از این باران و شهر و عشق تو خالی چه بیزارم، خداوندا من از تقدیر تلخ قاصدک هایت که شد با دست نامردی به بیبالی چه بیزارم، در این افسانه رستم ها فقط یک نام و عنوانند، از این دنیا و نسل پوچ و بیزالی چه بیزارم، زمینت نقش فرشی شد هزاران شانه از نیرنگ، من از پود هزاران نقش این قالی چه بیزارم، عجب ویران سرای مضحکی می سازد از دلها، من از شهر و از این دنیای بیشالی چه بیزارم، من و این انتظار و درد بیزاری چه انصاف است،
من و این انتظار و درد بیزاری چه انصافیست بدون تو از این شبهای بیحالی چه بیزارم. خواستم شعر بگویم قلمم زار گریست، چشم دفتر سر این شانه دیوار گریست. آمدم نقش تو را بر سر قالی بکشم، تار و پود غزلم بر سر آن دار گریست. عزم کردم که تو را از نظرم پاک کنم، دل به امید خوش لحظه دیدار گریست. روح بیمارم و در کال بودم درد ازل، جگرم در آتش سینه تبدار گریست. فال حافظ که زدم گفت نخواهی آمد، توتی فال فقط بر من بیمار گریست. بعد تو سقف غزلهای مرا باران شست، عنکبوتی که نمرد از غم آوار گریست. دوستت دارم اگرچه جمله‌ای نابست و بس، بر دل بیتاب مثل آتش و آبست و بس. بر تمام زخم‌های زرد و بر تن‌های سرد، مرهمی با واژه‌های سرخ و نایابست و بس. هدیه‌ای قابل برای باور خسته دلان، حجم آن سرشار از افکار شاداب است و بس. دوستت دارم بگو شعری مقدس می شود، خود حدیث عاشقی بر نقش یک قاب است و بس. دوستت دارم همانا بارشی بر تشنگی است، دوستت دارم همانا بارشی بر تشنگی است. تا نبارد عشق هم همواره در خواب است و بس. پای دل من لنگ عصایی است که نیست، انگیزه ما راه به جایی است که نیست. هی خیره شدم به انتهای قربت، در کوچه دو چشم آشنایی است که نیست. دستی که به مشرقت همیشه کوتاست، خود منتظر روی سبایی است که نیست. زنجیر شدی به کنج حسرت ای عشق، بال تو همان روح رهایی است که نیست. تشییع بکن دفتر شعرت را، چون در جان قلم نبض هجایی است که نیست. بمان در شعر بیتابم، شکیبا بودنت لطفیست، خیالت یا خودت هر شکل اینجا بودنت لطفیست. خطوط دفترم گم شد میان ازدحام غم، تو را تنها طلب کرده که تنها بودنت لطفیست. به راه ذهن خاموشم الفبای سکونی هست، بیا در باورم رد شو که پویا بودنت لطفیست. نگاهم طرح بی تصویر، قلم در دست من مبهوت،
بده معنا به تحریرم، نویسا بودنت لطفیست. به پشت واژه هایم هست زنی بیرونق از احساس، تغزلوار مردی کن تو، آقا بودنت لطفی است. کودک جان را اگر از یاد خود غافل کنی، پاکی و نادانیش را بی سبب عاقل کنی، لابلای قصهش کابوس شبها می شوی، ممکن است معنای عشقت را در او زایل کنی. ای سرش را گرم عادتها نکن، فردا تو هم مشکل است از نو دلش را سمت خود مایل کنی. بیقراری می کند سویت به شکل سوز و ناز، دل به دستش ده که روزی بال و پر حاصل کنی. در تمنای تو می گرید که در آغوش تو نیمه گمگشتش را در خودت کامل کنی. عشقش هیجان دارد و هشدار ندارد، همچون سریالی است که تکرار ندارد. این بار اگر از ماندن و رفتن سخنی گفت، با ناز بگویید که اصرار ندارد. ای عشق مگر راحت و بیواسطه می شد؟ این عشق مگر راحت و بیواسطه می شد؟ خورشید که با شب پره ها کار ندارد. دیدن که من بودم و یک کادو و معشوق، این شایعه جز خنده بسیار ندارد. هرچند دلم یک شب دزدیده شدم، ما در محکمه ها عشق گناهکار ندارد. گفتید که بی پرده بگو حرف دلت را، من دارم از او از من اگر آر ندارد. ای کاش نفهمد که چنین شیفته هستم، ای کاش نفهمد که چنین شیفته هستم، طفلک دل من طاقت آزار ندارد. بدرود تا درودی رساتر و عاشقانه تر، زن زندگی آزادی، مرد میهن آبادی.